برده باشین و دوستشون داشته باشین. امروز قراره که بیایم به آرامگاه سعدی و امیدوارم که از این ویدیو هم لذت ببرید. بیرون آرامگاه سعدی دو تا بستنی فروشی سنتی هستش. پیشنهاد میکنم که فالود شیرازی سنتی رو حتما تست کنید و از خوشمزگیش کامنت کنید برام. فالود سنتی قدیمی سعدی متعلق به این بستنی فروشیه که هر ساله تعداد زیادی از مسافرها به این مکان میان که فالود شیرازی سنتی این مکان رو بخرن و تستش کنن. امروز قراره که به آرامگاه سعدی بیایم و امیدوارم که از این ویدیو هم لذت ببریم. آرامگاه سعدی در خیابون بوستان و کنار باغ دلگشا هستش که در دامنه کوه در سمت شمال شرق شیراز قرار داره. شما میتونید از فالود فروشی سنتی شیراز فالوده بخرین و به این مکان بیاین و لذت ببرین. آرامگاه سعدی سومین هدف گردشگران بوده که با آمار تقریبی که من شنیدم تقریبا 300 هزار بازدید کننده داشته. در سمت راست آرامگاه عکاسخانه وجود داره که میتونید عکساتون رو با کیفیت بهتری اونجا بگیرید.
Hey, what are you? اگه روز آخر و یادتون رفته که سوغات شیراز بخرید، توی آرامگاه سعدی میتونید همه چیزایی که میخواین رو تهیه کنید. در این قسمت میتونید کیفای سنتی، چرم و ظروف مسی، از جمله مهمترینشون شربت‌های گل محمدی و بهار نارنج شیرازه که میتونید تهیه کنید که به عنوان سوغات میتونید به شهر خودتون ببرید. در قسمت پشت آرامگاه کافی شاپ و رستورانه که متاسفانه ماه رمضان بوده و جلوش پرده کشیدن. حوض ماهی در قسمت چپ آرامگاه واقع شده و در داخل 8 سریه که با 28 پله به صحن آرامگاه متصل میشه. زیرزمین سعدی امروزه به یک چایخونه سنتی تبدیل شده که با هم بریم زیرزمین سنتی رو ببینیم. کاشیکاری هایی که در قسمت حوض ماهی وجود داره به سبک سلجوقی هستش. نوگیرهایی وجود داره که 8 ضلعی هستن و 2 نوگیر 4 ضلعی هم در طرفین قرار داره. حوض سکه یا ماهی، حوضی که جلوی آرامگاه وجود داره، داخل سکه میناختن و اعتقادشون این بوده که حاجت میده. Thank you.
سعدی حوضچه‌ای از سنگ مرمر ساخته بوده که در اون آب جریان داشته باشه. شستشو در این آب خصوصا شب چهارشنبه سوری جز اعتقادات مردم شیرازی بوده. با هم بریم که آرامگاه سعدی رو ببینیم. در اطراف مقبره قبرهای زیادی وجود داره که به وصیت خودشون اونجا دفن شدن. مهمترین اونها شوریده شیرازیه که به آرامگاه سعدی متصل شده. با من همراه باشید که بریم به سمت کافی شاپ و رستوران. در این قسمت میتونید انواع بستنی، آیس پک یا حتی اگه نهارم نخورده باشید میتونید برگرای تخصصی سعدی رو سفارش بدید. Thank you.
امیدوارم که از این ویدیو هم لذت کافی رو برده باشید. ممنون میشم نظر خودتون رو کامنت کنین برام و از خاطراتتون از شیراز قشنگمون برام کامنت بذارید.